با درود به شما همراهان گرامی. دستگاه تنفس. در این ویدیو با علت تنفس، بخش هادی دستگاه تنفس، ساختار و کار نای، بخش مبادله‌ای، ساختار قفسه سینه، دم و بازدم و حجم‌های تنفسی آشنا می‌شوید. تا پایان ویدیو با ما بمانید. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب و اشتراک گذاری ویدیو رو فراموش نفرمایید. چرا نفس میکشیم؟ هدف نهایی از تنفس تولید مولکول‌های ATP در یاخته هاست. اکسیژن از شش‌ها وارد خون می شود. خون روشن به سوی قلب و از آنجا به سوی سلول‌های اندام‌ها می رود تا در بافت‌ها اکسیژن از خون خارج شده وارد یافته‌ها می شود. در میتوکندری یافته‌ها طی تنفس سلولی گلوکز با اکسیژن می سوزد و تولید آب، CO2 و انرژی می کند. انرژی حاصل سبب افزوده شدن یک گروه فسفات به ADP شده و بدین ترتیب ATP تولید می شود. CO2 تولید شده به محرک‌های خونی وارد می شود و به سوی قلب و از آنجا به سوی شش‌ها می رود تا طی فرایند بازدم از بدن خارج شود. دستگاه تنفس انسان به دو بخش تقسیم می شود. یک بخش هادی، دو بخش مبادله‌ای. بخش هادی شامل مجاری تنفسی است که هوا را به بخش مبادله‌ای هدایت می کند. این بخش از مجرای بینی، حلق، حنجره، نای، نایجه‌ها، نایجک‌ها و نایجک‌های انتهایی تشکیل شده است. هنگام دم هوا از بیرون وارد مجرای بینی می شود. این مجرا هوا را گرم و مرطوب کرده و توسط موهای داخل خود تا حدودی گرد و غبار آن را می‌گیرد. این هوا سپس وارد نای می‌شود. نای در جلوی مری واقع شده است. در برش ارضی نای می‌بینید که در دیواری آن غضروف‌های سی شکل یا نلسبی شکل وجود دارد. دهانه این غضروف‌های سی شکل به سمت مری قرار دارد. این غضروف‌ها باعث بازماندن دائمی نای می شود. برخلاف نای، غضروف‌های نایجه‌ها به شکل حلقه کامل در آمده‌اند. سمت داخلی نای را لایه مخاطی پوشانده است که از یک لایه سلولی استوانه‌ای شکل تشکیل شده است. برخی از سلول‌ها ماده مخاطی ترشح می‌کنند. این ترشحات ضمن مرطوب کردن هوا ناخالصی‌های آن را نیز جذب می‌کند. برخی از سلول‌های این لایه مژه‌دار هستند که با حرکات هماهنگ یا حرکات پارویی خود مایع مخاطی حاوی ذرات خارجی را به سمت حلق هدایت می‌کنند. نای در انتها به دو شاخه تقسیم می‌شود که به آنها نایجه‌های اصلی می‌گویند. نایجه‌های اصلی وقتی وارد شش‌ها می‌شوند به نایجه‌های باریک‌تر تقسیم می‌شوند. در دیواره این نایجه‌ها غضروف‌های حلقوی وجود دارد ولی به مرور از تعداد آنها کاسته می‌شود. این غضروف‌ها مانع بسته شدن آنها می‌شود. انشعاب‌هایی از نایجه‌ها که دیگر غضروف ندارند نایجک نامیده می‌شوند. نایجک‌های انتهایی به نایجک‌های مبادله‌ای ختم می‌شوند. فرق نایجک انتهایی با نایجک مبادله‌ای در این است که در دیواره نایجک مبادله‌ای به صورت پراکنده حبابک‌هایی دیده می‌شود که در دیواره نایجک انتهایی این حبابک‌ها دیده نمی‌شود. بخش مبادله‌ای دستگاه تنفس. بخش مبادله‌ای دستگاه تنفس از نایجک‌های مبادله‌ای شروع می‌شود. همانطور که گفتم در دیواره نایجک مبادله‌ای به صورت پراکنده حبابک‌هایی وجود دارد و مخاط مژه‌دار در آن دیده نمی‌شود. این نایجک‌ها وارد کیسه‌های حبابکی می‌شود. اگر برشی از این کیسه‌های حبابکی را نگاه کنید در آن دو نوع یاخته می‌بینید. یاخته‌های نوع اول که تعدادشان زیاد است از نوع سنگ فرشی بوده و دیواری حبابک‌ها را تشکیل می‌دهد.
ولی یافته‌های نوع دوم که به تعداد کمتری دیده می‌شوند، ماده‌ای به نام سورفاکتانت یا عامل سطح فعال ترشح می‌کنند. این ماده باعث کاهش نیروی کشش سطحی آب درون حبابک‌ها می‌شود. می‌دانید که درون کیسه‌های حبابکی یک لایه نازک آب برای تسهیل تبادلات گازی وجود دارد که اگر سورفاکتانت نباشد، نیروی کشش سطحی آب مانع باز شدن آنها در هنگام دم می شود. در نتیجه عمل دم به سختی صورت می گیرد. علاوه بر این، در حبابک‌ها به صورت پراکنده ماکروفاژها مستقرند که باکتری‌ها و ذرات خارجی دیگر را که احیانا جذب مایع مخاطی مجاری تنفسی نشده‌اند با فرایند فاگوسیتوز نابود می‌کنند. تبادلات گازی بین خون و چیزهای هوایی. اطراف دیواری حبابک‌ها را مویرک‌های خونی فراوان احاطه کرده است. هم دیواری مویرک‌ها و هم دیواری حبابک‌ها از یک لایه سلولی سنگفرشی نازک تشکیل شده و بین آنها یک لایه غشای پایه مشترک وجود دارد. این ساختار سبب می شود که مسافت انتقال گازهای تنفسی بین خون و حبابک به حداقل برسد. خون تیره توسط سرخرگ ششی وارد مویرک‌های اطراف حبابک‌ها می شود. کربن دی اکسید آن از خون خارج شده وارد حبابک می شود. همزمان مولکول‌های اکسیژن از حبابک‌ها وارد مویرک‌ها می شود. با این تبادلات گازی خون تیره به خون روشن تبدیل شده و به سوی قلب می رود تا از آنجا به سوی اندام‌ها رفته و اکسیژن را در اختیار یافته‌های بافت‌ها قرار دهد. ساختار قفسه سینه. شش‌ها درون قفسه سینه روی پرده دیافراگم که از جنس ماهیچه است قرار دارد. قفسه سینه علاوه بر محافظت از شش‌ها در تهویه ششی نیز نقش مهمی دارد. ماهیچه‌های بین دنده‌ای خارجی با انقباض خود سبب بالا آمدن دنده‌ها شده و به عمل دم کمک می‌کنند و ماهیچه‌های بین دنده‌ای داخلی با انقباض خود سبب پایین رفتن دنده‌ها شده و به عمل بازدم کمک می‌کنند. هر یک از شش‌ها را پرده دولایه جنب احاطه کرده که لایه داخلی روی شش‌ها و لایه خارجی به دنده‌ها بستند. بین دو لایه جنب را مایع جنب پر کرده است. حرکات قفسه سینه یعنی دم و بازدم. شش‌ها دو ویژگی دارند. یکی پیروی از حرکات قفسه سینه است و دیگری ویژگی کشسانی آنها. ویژگی کشسانی به این معناست که وقتی شش‌ها در هنگام دم بزرگ می‌شوند، تمایل دارند به حالت اولیه برگشته و کوچک شوند. هنگام دم ماهیچه‌های بین دنده‌ای خارجی و پرده دیافراگم منقبض می‌شود. با این عمل دنده‌ها بالا آمده و پرده دیافراگم یا میانبند پایین می‌رود و مسطح می‌شود. دنده‌ها لایه خارجی جنب را بالا کشیده که به تبع آن لایه داخلی جنب هم بالا کشیده می‌شود. این عمل و پایین رفتن پرده دیافراگم یعنی مسطح شدن آن باعث بزرگ شدن قفسه سینه و کاهش فشار درون شش‌ها می شود که منجر به عمل دم می شود، یعنی هوا از بیرون وارد شش‌ها می شود. در هنگام بازدم برعکس ماهیچه‌های بین دنده‌ای داخلی منقبض شده و پرده دیافراگم استراحت و گنبدی شکل می شود. انقباض بین دنده‌ای داخلی و گنبدی شدن پرده میانبند یا دیافراگم باعث کوچک شدن قفسه سینه و افزایش فشار کل درون شش‌ها می شود. این اعمال و خاصیت کشسانی شش‌ها باعث بازدم شده و هوا را از شش‌ها خارج می کند. حجم‌های تنفسی. حجم جاری یا هوای جاری. مقدار هوایی که در هنگام دم وارد مجاری تنفسی شده و در هنگام بازدم از بدن خارج می شود را حجم جاری یا هوای جاری می نامند. هوای مرده. حدود 1/3 هوای دمی که در مجاری تنفسی باقی مانده و به بخش مبادله نمی رسد را
هوای مرده مینامند. ذخیره دمی: حداکثر هوایی که پس از یک دم معمولی طی یک دم عمیق میتوان وارد شش‌ها کرد را ذخیره دمی مینامند. هوای باقی مانده: در پایان یک بازدم عمیق باز هم حدود 1 لیتر هوا در درون شش‌ها باقی میماند تا شش‌ها کاملا بسته نشود. به این میزان هوا هوای باقی مانده میگویند. حمل گازهای تنفسی: 97% اکسیژن به صورت ترکیب با هموگلوبین گویچه‌های قرمز به یافته‌ها منتقل می‌شود. 3% آن نیز به صورت محلول در خوناب منتقل می‌شود. اما کربن دی اکسید به چه صورت منتقل می‌شود؟ 7% کربن دی اکسید به صورت محلول در خوناب منتقل می‌شود. 23% آن به صورت ترکیب با هموگلوبین گلوبول‌های قرمز منتقل می‌شود و 70% آن به صورت یون بیکربنات در آمده منتقل می‌شود. خب دوستان عزیز، خسته نباشید. اگر ویدیوهای دیگر ما را ندیدید حتما به کانال صبا مراجعه کنید و از 10 ویدیو در زمینه زیست و فیزیک استفاده کنید. آدرس کانال صبا @صبا چنل بان. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب و اشتراک گذاری ویدیوها را فراموش نفرمایید. بدرود تا خب دوستان عزیز